تخریب ریاست ترافیک شهر کابل. میگه مسجد بیران کو راه را آباد بساز. راه را که آباد کردیم محیط جامعه هم آباد میشه. در این ساحه ساختمان مقر محترم اداره ترافیک یک بخش خردش در حدود 16 متر استملاک میشه که الحمدلله کار استملاکش فعلا جریان داره. جاین تبدیل شوی دي کنه بل چې دغه شوی دي نور کار هغه سره روان دي کار کې مشکل نه دراغله. دو قسمتش دو شنگش که پیش برآمد داره یا نقشه برابر است میره. والا کار خوب فوق العاده جریان داشت. امروز رئیس به ترافیک اومده بود موجب بدر همراه مردم راهنمایی میکرد. چیزهایی که به حساب مزخرفات است و چیزهایی به حساب جنگلی چیزا می باشه در جاهایشان منظم پرتند و سرکار خراب نکنند. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بینندگان عزیز، هموطنان عزیز، خسته نباشین، وقتتان بخیر. با امید روزی که جور و صحتمند باشین. سباون سحر هستم، شما بیننده تلویزیون واک هستین. با یکی از گزارش های آبادی دیگه ما خوش آمدید برتان میگیم. ماشاءالله در روزا در اواخر هر کنج شهر کابل که بری بازسازی آبادی شهر زیاد است. به می ترتیب ما امروز خواستیم بعد مزنگ بیم قسمی که پشت سر در بگراوندم برتان معلوم میشه تخریب ریاست ترافیک شهر کابل. هموطنای عزیز، اکثریت هموطنای ما آمدن برنامه ساختن، سوژه برای خودن گرفتن به خاطر تخریب ریاست ترافیک. ای که ریاست ترافیک مکمل تخریب میشه و یا یک قسمت ریاست ترافیک کابل تخریب میشه و همچنان در ضمن که تخریب میشه نقشه سرش میآید به خاطر آبادی و بازسازی سرک و همچنان توسعه سرک جویشیر که از جویشیر شروع الا تا چهارراه مزنگ تا جایی که ما هستیم. و یک گپ فراموش مانش هموطنای عزیز، در جایی که ما ایستاد هستیم طرف دست راست ما موترا به استقامت کوته سنگی کمپانی امی قسم میره و طرف دست چپ ما باز موترا طرف شار میره که حداقل هموطنای ما از کوته سنگی میاین، از کمپانی میاین طرف شار میرن و پشت سر ما همچنان موترا به طرف دارلامان و دوغابات و دیدانا به این منطقه میره. خب به هر صورت هموطنان عزیز، ای که ریاست ترافیک یک قسمتش تخریب میشه یا مکمل تخریب میشه به خاطر بازسازی و آبادی سرک. بیاین در این مورد یک کلیپ زیبا را از سخنگوی شاروالی ریاست کابل از جناب بارکزی صاحب بشنویم. همراه ما باشین.
شاروالی کابل در قسمت تکمیل کوریدور کمپانی که از سایه خود کمپانی آغاز میشه به طرف کوته سنگی و بخش دیگه‌اش از خود کوته سنگی آغاز میشه طرف دیمزنگ و بخش دیگه‌اش که الحمدلله کار استملاکش آغاز شده از خود سایه دیمزنگ شروع میشه تا ساحه پل آرتن و سر زیرزمینی. در این ساحه ساختمان مقر محترم اداره ترافیک یک بخش خردش در حدود 16 متر استملاک میشه که الحمدلله کار استملاکش فعلا جریان داره و در آینده نه چندان دور این کوریدور بسیار مهم در شهر کابل تکمیل خواهد شد و گره‌های ترافیکی کلانی که در این ساحه وجود داره از بین خواهد رفت. بیننده‌های عزیز، شما کلیپ نیامت الله بارکزای سخنگوی ریاست شاروالی کابل هم شنیدین. بیاین دمی ساحه کسایی که در اینجا کاربار میکنن، هموطنای ما که در اینجا مصروف هستن، همراه از اینا هم صحبت داشته باشیم، نظریاتشون بگیریم که هموطنای ما در این باره چی گفتنی داره. بیننده ما باشیم. السلام علیکم. و علیکم السلام برادر. خوب هستین؟ خوب هستین؟ بخیر. قربان شما. صحت شما خوب است؟ بخیر سلامت باشین. بسیار زیاد تشکر. کجا روان بودین؟ بخیر. والا ما اینجا ریاست ترافیک اومدم به خاطر اسنادای محترم. بله. چطور بود؟ کار جریان داشت نداشت؟ والا کار خوب فوق العاده جریان داشت. جمهور صاحب رئیس ترافیک اومده بود موږ بدر همراه مردم راهنمایی میکرد. خیلی خوب. بله. بخیر سلامت باشین. ای که شما با ریاست ترافیک کار داشتین حتما موتر دارین، مشکل موتر. بله مشکل موتر ما تاکسی بود. ما تاکسی کردیم به خاطر اینکه ما موتر شخصی را نمیموندن، به خاطر بدر ما تاکسی کردیم میشه بدر دیگه کارهای ما را تایم رایل کردیم. خیلی خوب. یک مقدار گفته می شود که در پلان های ریاست شاروالی کابل ریاست ترافیک هم یک قسمتش تخریب میشه به خاطر بازسازی سرک. چطور بود کار ازدحام هموطنای ما بیربار هموطنان؟ ماشاءالله نام خدا کار خوب پیشروی است که را پیش میره ولی کارا خوب است، فوق العاده میره. قربانتون. یکی سرک ها جور میشه در مختلف ساحای بخش شهر کابل، چقدر من حیث شهروند رضایت دارین؟ خوشحال بسیار زیاد از اندازه. سابق مشکلات مردم بسیار زیاد بوده که حال فضل خدا که موتر از اینجا میره شور خونین در کوت سنگی میرسه دیگه مشکلات مردم حل شده. اگه مشکلات سابق یادآور شوین، اگه سر بزنی به مشکلات سابق، مثلا چگونه مشکلات؟ والا سابق مشکلات زیاد به خاطر ازدحام زیاد بوده که دوم هم سرک‌ها بسیار تنگ بوده، قید بود، موترها زیاد بود، فوق العاده مگم سرک چیز داشت، گنجایش موتر زیاد نداشت. حالا فضل خدا بعد سرک‌ها جور شده و بدر ما هم راحت هستیم. بله قربانتون. بخیر سلامت باشین. بسیار زیاد تشکر. بسیار زیاد عزیز. خداحافظتان. صحبت‌های عزیز صاحب شنیدین هموطنان عزیز، یا هم یکی از جمله کسایی بود که با ریاست ترافیک میرفتن و همچنان کارایشان بند بود، همیشون رضایت داشتن، خوشحال هستن هموطنای ما که کارایشان پیش میره. در ضمن که ریاست ترافیک شهر کابل یک قسمتش تخریب میشه ولی هموطنای ما که میره مراجعین داره ریاست ترافیک کارا جریان داره، فقط شعبه نقل مکان شده از یک موقعیت به دیگه موقعیت رفته، کم به عقب رفته. همراه ما باشین. السلام علیکم. جوړ بخیر. وعلیکم السلام. خیر هستئ؟ بخیر. شکر الحمدلله. خیر. کور مو ودان ډیره مننه. نوم مو لیدونکو ته واخلئ. د ما نوم نجیب الله اوریاخیل ده، د لغمان ولایت د کابل کې ژوند کوم. اوریاخیل صاحب ژوند او زندگی په کابل کې کوي؟ هو همدلته کابل په کې. د موټر نمبر پلیټ در سره د څنګه ریاست ترافیک ته ذکر راغلی ته؟ نه اوس ترې راغلو روام خیسته کارونه خلاص اوس کارونه د خلاص شول. ښه ډیره ښه ده. دا چې د دې سره د کابل ښاروالۍ په پلان کې د بیا رغونې په برخه کې د سرک د جوړونې په بیا رغونه برخه کې د کابل ولایت د ترافیکو د ریاست یو قسمت له منځه ځي. آیا ستاسو کار ښه روان و که نه روان؟ څونه رضایت لرئ؟ کار وشو ونه شو؟ کار کیږي که نه کیږي؟ کارونه خو هماغسې زړه په زړه روان دي، خاص ځایونه تبدیل سوي دي که نه بل چې دغه سوي دي، نور خو کار هماغسې روان دی، کار کې هېڅ مشکل نه ده راغلی. فقط هغه د کوم شعبې چې وي شعبې بدلې شي، هغه شعبې خاص بدلې سوې تغییر یې کړی و چې نه بل ځای ته تللی دی. نور کار هم په څونه وخت کې خلاص شو؟ کار دا اوس زه سهار راغلم ټول هلته په نیم ساعت کې اوسه کار ماشاءالله ډېر ښه تیز روان نیم ساعت کې مو کار خلاص شو. څونه رضایت لرئ د کابل د ښاروالۍ څخه چې سرکونه جوړ او زمین د دې چې د کابل ښار د ترافیکو ریاست په نقشه کې راغلی دی، امکان شته چې یو قسمت تخریب شي د سرک د بیا رغونې لپاره، څونه رضایت د خوشحالۍ لرئ؟ والا موږ خو ډېر خوشحاله یو هغه چې دا سرکونه پراخ وسول رابندي خلاص وسو، اوس نه بدنیږي لارې هغه کېږي او دا کوم چې ریاست ترافیک هغه سوی د دوی ورته بل ځای هغه کې د هېڅ مشکلات نه ده راغلی. موږ ته همقسې اسانتیاوې دي، اسانتیاوې شته، سهولت شته، ډېر زیات سهولت ده. خوشحاله اوسئ. کور مو ودان ډېره مننه. پیغام ویل که لرئ بیا هم کمره مننه. خیر اوسئ. کور مو ودان ډېره زیاته مننه.
حاجی صاحب السلام علیکم. سلام علیکم، صبح شما بخیر. صبح شما بخیر. خوب هستین؟ بخیر صحتمند؟ بخیر باش، صحتمند قربانتان باش. بخیر سلامت باشین. حاجی صاحب مصروف چی کار بار هستین در اینجا؟ فعلا من اینجا وظیفه در قلم در دست ما عریضه نویسی میکنیم. عریضه نویسی میکنین. چقدر وقت میشه که در این منطقه عریضه نویسی یکان میکنین؟ یک سال میشه. بله یک سال. چطور از کار بار چطور پیش میره؟ میگه شکرگوی نعمت از افزون شوه و نگویی از کفت بیرون شوه. همین شکر خداست که ما به هر صورت میچله. قربانتانی که شکرگزار هستین، قناعت بخش میکنین، از کارتان قناعت دارین. همین همه چیز است. هم یک اصطلاح عام ما شما داریم میگه چکله دریا میشه. بله بله قطع قربانتان قدر. بخیر سلامت باشین. حاجی صاحب بیاین سر توسعه سرک جوشیر صحبت کنیم. سرک است که از جوشیر آغاز الا تا سرک دمازنگ و دمازنگ واصل میشه و در این پلان قرار است یک قسمت از ریاست ترافیک تخریب شود به خاطر بازسازی و آبادی کشور. چقدر برای شما خوشایند است؟ چقدر رضایت دارید؟ با ما همین خوش است که میگه مسجد بیران کو راه را آباد بساز. راه را که آباد کردیم محیط جامعه هم آباد میشه. خودش فرام آوردن آبادی مملکت میشه. شما خود در میگه مصروف هستین حاجی صاحب، چطور از باز ریاست ترافیک مراجعین داره نداره میرن میاین؟ خوب است، به مرحله داره دیگه کمتون میشه. یعنی که تخریب میشه نقشه سرش میاد کارش خود توقف نشده؟ نه بس سیستمی که توقف کنه و خو از بیاد این چیز کنه خود توقف طبعا عقب رفته یک کمی پیشتر رفته یک موقعیتش میره از بین تا جایی که ضرورت است از بین بره میره، جایی که نیست قربانتان بخیر سلامت باشین حاجی صاحب. پایام گفتنی اگه دارین بازم کامره ما دیگه داخل گفتنی نداریم. گفتنی ما همیشه که هر قدر خداوند آباد بسازه مردم ما را، ملت ما را، مردم ما آباد شد و مردم ما دانش سواد بیاموزه بده. از آدم کرسی جور نمیشه گپ همین خلاص. بخیر سلامت باشین. بسیار زیاد تشکر. صحبت های حاجی صاحب شنیدین هموطنان عزیز. میخوایم امروز دیگه هموطنان خود هم صحبت داشته باشیم، همراه ما باشین. السلام علیکم. و علیکم السلام. خوب هستین؟ بخیر؟ شکر الحمدلله. قربانتان بخیر باشین. اسمتان؟ محمد خالد است. محمد خالد جان، شما بر ما یادآور شوین مصروف چی کار بار هستین اینجا؟ با در پیش ریاست ترافیک و قباندانی هم یک فعلا اینجا موجود است. عریضه نوشتم. بله. عریضه نویس هستین؟ عریضه نویس. خیلی خوب بخیر سلامت باشین. بیایم سر اصل موضوع صحبت کنیم در مورد سرک جوشیر که از جوشیر آغاز شده الا تا سرک دمازنگ و در این راسته قرار است یک قسمت از ریاست ترافیک تخریب شود. آیا حقیقت داره یا خیر؟ ما خو از حقیقتش نمیفهم. خو از پلانای شاروالی خو ما همطور شنیدیم. میگن همین قسمت‌های یک دو قسمتش دو شنگش که پیش برآمد داره یا در نقشه برابر است میره. دیگه سرک میره تا کوته سنگی و به این ترتیب کارشان جریان داره. به این ترتیب است. خیلی خوب بخیر سلامت باشین. چگونه است پلان شاروالی به نظر من حیث یک شهروند نظرتان چگونه است؟ پلان های شاروالی رضایت دارین ندارین؟ ما از پلان شاروالی رضایت داریم. کدام مشکل نداره. مردم هیچ مشکل نداره. بله. صرف از این که به مردم کار ایجاد کنن. مردم کار میخواهند. بله. درست است، امنیت است، آرامی است. بله. اما مردم بیکار است. بله. این اگر ما بگوییم که کار است، کار واقعا تو کار وجود نداره. انشالله روز بیاید که همه جوانای ما شما مصروف یک کار بار، مصروف یک چیز شوند. انشالله توکل به خدا که یک وضعیت بیاید. بخیر سلامت باشین. بسیار زیاد تشکر. ممنونتان. زنده باشید. خانه آباد. بخیر سلامت باشین.
بیننده عزیز، تشکر از همتان که تا آخر گزارش، تا آخر برنامه امروزی ما همراه ما بودین. این بود برنامه امروزی ما که از ریاست ترافیک شهر کابل برتان داشتیم. قسمی که شما کلیپ بارگزای صاحب شنیدین و همچنان نظریات هموطنای ما را شنیدین، همشان احساس خوشحالی و رضایت داشتن، خوشحال بودن. بیننده عزیز، تا برنامه بعدی که ما صبح سحر امرا با کامرمن عزیزم در خدمت شما خوب نظر میشم. شما را به خداوند یکتا و توانا میسپارم. اوقات خوب و خوش داشته باشین. خداوند یار و نگهدارتان.